فرمودن و کم من صائم له عاما اول امسی عامکم هذا فی القبر مدفونا. حضرت اون سالی که این صحبت فرمودن گفتن چه بسا کسانی بودن که پارسال روزه گرفتن اما امسال ماه رمضان زیر خاک هستن، نرسیدن از پارسال به امسال. و کم من صائم له عاما اول، سال قبل را روزه گرفته، امسی عامکم هذا فی القبر مدفونا، امسال خود ما هر کسی اون تو بستگانش، تو آشناهاش، همسایه‌هاش یک کسایی میشناسه که مثل ماها که حالا ماه رمضان زنده هستیم، ماه رمضان گذشته زنده بودن اما امسال ماه رمضان نیستن، زیر خاکن. امسی عامکم هذا فی القبر مدفونا و اصبح فی التراب وحیدا فریدا.